سلام و درود فراوان خدمت شما همراهان عزیز، دوستان گرامی، خوش اومدید به ویدیو جدید از کانال خودتون. تو این ویدیو میخوایم بریم سراغ رودمپ و وایت پیپر همستر کامبت که منتشر شده توی سایتش. میتونید بیاید توی این قسمت که نوشته وایت پیپر دانلودش بکنید. این وایت پیپر جدید همستر کامبت هست که شما میتونید مطالعهش کنید. من میخوام کامل تو این ویدیو براتون ترجمهش کنم، دقیقاً بهتون میگم که همستر دیدگاهش چی شده، چه اتفاقاتی افتاده و یه خبر جالب هم داخلش داریم که دوست دارم حتما بهش بپردازیم چون خیلی مهمه. بریم سراغ اول که قرعه کشی این ویدیو رو انجام بدیم و میدونید که هر کسی برنده بشه از بین کامنت ها اکانت پرمیوم تلگرام رو در انتهای ویدیوها بهش اهدا خواهیم کرد. هر کی بیشترین کامنت رو و هر کی بهترین شرح رو و توضیح رو راجع به همستر بده از بین کامنت ها انتخاب میشه و برنده اکانت پرمیوم تلگرام رو دریافت خواهد کرد. شرطش هم اینه که حتما ویدیو رو لایک کرده باشه، سابسکرایب کرده باشه کانال رو، زنگوله رو زده باشه و خدمتتون عرض شم که بعدش در انتهای ویدیو فردا قرعه کشی این ویدیو رو انجام میدیم. فقط توجه داشته باشید بیشترین تعداد کامنت و بهترین توضیح. مثلا شما بگید بخوام همستر کامبت یه ربات خیلی جالب بود، من چیزهای خوبی ازش یاد گرفتم، 10 بار اینو کامنتش میکنید به طور مثال. این میشه یکی از شرایطی که میتونید شرکت بکنید. در انتهای این ویدیو هم قرعه کشی ویدیوی دیروز رو انجام خواهیم داد. Unleash your inner CEO. ما حالا کاری به این نداریم. اولیم سراغ رودمپ تغییر کرده دوستان. بله، ماه جوان رو که خب هم بوده، حالا ماه جولای که رد شده و سبز شده چی شده؟ Characters and Skins Third Party Game Integration MVP Tech Solution for the Largest Ever Airdrop. این کارهایی که تو ماه جولای انجام داده و ما بهش ایراد گرفتیم که از دوستان اومدن چرا آقا ایراد میگیرید؟ دیدید خودش اومد اصلاح کرد. خود همستر کامبت اومد اصلاح کرد دوست گرامی. حالا آپکامینگ بدون تاریخ، حالا توی وایت پیپر هم هست بهتون میگم چرا بدون تاریخه. اچیومنت ها، دستاوردها. Implementing tech for the largest airdrop، در واقع ورود یک تکنولوژی برای بزرگترین airdrop تسک ها. گیمینگ پلتفرم لانچ، TGE و ایردراپ دیستریبیوشن که همون میشه توکن و لیست شدن و اینجور چیزا. اپ استور و گوگل پلی استور اپ، یعنی همستر میخواد بیاد وارد اپ استور و گوگل پلی شه. لایو ایونت، تایم لیمیتد ایونت، اسکوادز که راجعش هم صحبت کرده و ماچ مور، یعنی چیزهای بیشتر. اما ما میخوایم بریم سراغ وایت پیپر توضیح تکمیلی تر با جزئیات بیشتری داده. خب من اینجا زوم میکنم، تاریخ وایت پیپر رو دارید میبینید 3 جولای 2024. در واقع این میشه ورژن 2.0، البته 0.2 ورژن 12، اون 1/10 که پاک شد و حالا اومدن سراغ نوشته. این وایت پیپر اصلا به شما یعنی توصیه برای سرمایه گذاری و خرید و اینا نیست، تنها علتش اطلاعات که میخواد به شما بده و خب خیلی خوبه که به این اشاره کرده. گفته آقا همستر کامبت یک شبیه ساز مدیر صرافیه. ببینید همستر کامبت یک شبیه ساز مدیر، این شبیه ساز سیمولیتر اکسچنج CEO یعنی مدیر صرافی. Built on Telegram، روی تلگرام ساخته شده با 300 میلیون پلیر. ما فکر می‌کنیم 250 است، نگو 300 شده. افزایش پیدا کرد که مأموریتش اینه که 1 میلیارد کاربران وب 2 یا وب 2 رو وارد وب 3 کنه. یعنی همستر کامبت میخواد 700 میلیون دیگه هم بیان وارد باتشن. حالا در چه تاریخی لانچ شد، چقدر سابسکرایبر داره، اینا رو کامل اینجا گفته. نکته مهم بعدی اینجاست، موبایل گیم و کریپتو لندسکیپ. صنعت گیم درآمدش در واقع در سال، یعنی سالانه 300 بیلیون دلار یا 300 میلیارد دلار که 72% اون از موبایل گیمینگ ها به تنهایی میاد. بالای 1.6 میلیارد دارن با بک‌گراند های مختلف، ملیت های مختلف، سنین مختلف، تحصیلات مختلف در دنیا دارن این کار رو انجام میدن که این تعداد به 1.9 میلیارد تا سال 2028 میرسه.
این اطلاعاتی که خب احتمالاً جمع‌آوری کردن. یعنی توی تقریباً 4 سال 3 میلیارد اضافه میشه، یعنی 300 میلیون اضافه میشه. خب بالای 700,000 تا بازی موبایل در اپ استور در گوگل پلی وجود داره که حالا هر کدومشون وابسته به اون اکوسیستمی که دارن، چه بزرگ چه کوچیک، دارن فعالیت میکنن دیگه. اینجا هم اومده راجع به دیولپرها صحبت کرده. اینجا خیلی مهم بود، این ارقامی که اینجا به کار برد خیلی مهم بود. ببینید اینو همیشه در نظر داشته باشید. داره میگه بالای 1.6 میلیارد دارن روی موبایل بازی میکنن. خب تارگتش 1 میلیارد است. همستر تارگتش اون 1 میلیارد است. اومده گفته که ترند کریپتو به کیک استارت هایی که اینجوری بودن کمک کرده. پلی تو ارن گیمز، بازی‌هایی که شما بازی میکنید و باش مثلا درآمد کسب میکنید. NFT در بازی ها که اینا خیلی محبوب بودن یه زمانی و همچنان هم حالات ران میشن، یعنی همچنان هستن توی فاز کریپتو ریوارد ها، دیسنترالایز مارکت پلیس ها و فاندینگ و دیولپمنت، یعنی سرمایه گذاری و توسعه و اینجور چیزا. توسعه میشه اینکه شما مثلا اگر درست بگم واقف بشی به زبان برنامه نویسی در فضای بلاکچین و بتونید تو اون فضا فعالیت بکنید. حالا راجع به چالش های وب تری و صنعت وب تری هم صحبت کرده، اینکه چگونه کاربرها میتونن از فضای وب 2 به فضای وب 3 بیان که خب هدف همستر کامبت هم دقیقاً همین هست. الان اومده یک بازی وب 2 رو وارد بازی خودش کرده و اون بازی وب 2 همون راید بایک 3D یا همون دو چرخه برونه که حالا نمیدونم تو هم بازی بعدیشو میخواد تو فضای وب 3 معرفی کنه. تلگرام اپس و کریپتو ماس اداپشن 950 میلیون یوزر داره الان تلگرام. باید بدونید این رو که این صدقه سریع همین ایردراپ ها، همین بات هاست، همین مینی اپ هاست که کلی آدم رو وارد تلگرام کرده و دارن از تلگرام به این واسطه استفاده میکنن. و از اون طرف تو شبکه تون این استفاده خیلی بیشتر شده، ارزش تون بالاتر رفت با توجه به این تعداد آدم هایی که تو این فضا دارن کار میکنن. گیم پلی و نریتیو واز اومده اینجا گفته که آقا همستر کامبت یک شبیه ساز مدیر سی اوست که پروفایل میشه درش بسازی و فعالیت‌های دیگه‌ای داشته باشی داخلش. همستر کامبت یک مسابقه یا یک مثلا ریس نیست، این بازی در رابطه با یک کامیونیتی دوستانه و اینکه در کنار همدیگه بزرگ شدن هست. جایی که شما میتونید تجربه بکنید بزرگترین کمپانی‌های کریپتو رو، یعنی میتونید رئیسشون باشید، رئیس بزرگترین کمپانی کریپتو در دنیا باشید خودتون. همین حالت شبیه ساز که داره همینه دیگه. اینکه تصمیم درست رو میگیرید، چقدر میتونید سود بکنید و چقدر میتونه تصمیماتتون تاثیر داشته باشه بر درآمدتون، همه اینها همون حالت شبیه ساز سیمولیشن رو برای شما به ارمغان میاره. یوزر اکویزیشن و کامیونیتی که گفته اینجا به 300 میلیون پلیر رسیده. خب سوشال مدیاش اومده گفته که توی یوتیوب چند میلیون سابسکرایبر به دست آورده. 99% پلیرها دعوت شدن توسط دوستانشون. این یه آماریه که خیلی جالبه. 1000 تا ویدیو راجع به این که این کارت ها، دیلی کمبو ها، سایفر ها لانچ شده توسط بلاگرها به شکل روزانه در یوتیوب. ما در 190 کشور پلیر داریم. اگر پلیر 7 روز انگیج بشه، یعنی ارتباط برقرار کنه با همستر کامبت، 91% شانس اینو درش وجود داره که 30 روز مرتبط با مینی اپ بمونه، با همستر بمونه. دیگه بالای 40 میلیون پلیر مینی گیمو خدمتتون عرض بکنم، دیلی سایفر و دیلی کمبو رو همه اینا رو انجام میدن به شکل روزانه. حالا راجع به اسکواد گفته که مکانیکش اینه که کامیونیتی رو در واقع درگیر بکنه توی تیم بتل ها، یه چیزی شبیه به همونی که ما مثلا توی پیکسل تپ داشتیم. میگه عضو یک کلن میشید، به شما اجازه میدی که با بقیه ارتباط داشته باشید، با هم دیگه بزرگ شید، تجربه‌تون با هم دیگه به اشتراک بذارید و به هم دیگه کمک بکنید و با هم دیگه بازی کنید، با دوستانتون هم دعوت بکنید به اسکواد تا خوش بگذرونن و لذت ببرن. میتونید کامیونیتی خودتون رو بسازید، میتونید برندتون رو هم حتی پروموت بکنید توی اسکواد که هنوز لانچ نشده. ایونت های محدود به زمان، یعنی مثلا کوتاه مدت، در رابطه با همین کامیونیتی هست. اینکه کامیونیتی رو بزرگ میکنه. اسکین و پرسونالیزیشن که همین چیزی که ما الان داخل بازی داریم. خب حالا مثل اینکه قراره گسترده تر هم بشه.
یعنی چی؟ یعنی که شما میتونید جلوه صورت رو عوض بکنید، شکل مو رو عوض بکنید، لباس کفش رو عوض بکنید. احتمالاً این موارد رو میاره به شکل شاپ که شما بتونید بخرید، مثلا مدل مو بتونید بخرید، مدل کفش بتونید بخرید یا لباس. این از این. و بریم سراغ توکن، اون خبر خوبی که بهتون گفتم. HMSTR یا همون نماد تجاری توکن همستر. همستر فاوندیشن یه ارگانیزیشن، یک مجموعه با ساپورت کردن، یعنی با ساپورت شدن با حمایت بالا میاد. میشنش یا اون مأموریتش اینه که 1 میلیارد رو وارد 1 میلیارد انسان رو وارد یا افراد رو وارد فضای وب 3 بکنه و بتونه توکن همستر رو تو اون اکوسیستم دیولپ بکنه، توسعه بده. و همستر کامبت هم یکی از فرصت‌هاییه که یوتیلیتی توکن همستر رو به میلیون ها یوزر بده. همستر توکن قراره که پاشو فراتر از همستر کامبت بذاره، چندین محصول رو قوی بکنه خارج از اکوسیستم خود همستر. یعنی بیاد مثلا یه سری از محصولات که شاید همین گیمی که الان ما داریم توی بازی یکیش همون باشه. همستر کامبت یک بیزینس پروفیتبل هست. هیچ نیازی نیست که توکن تیم برای مخارجشون فروخته بشه، مثل تقریبا پروژه های اوریجی که خودشون دارن میگن اینجا. پابلیشینگ بیزنس رو گفته و خدمتتون عرض بکنم بیام راجع به توکنومیکس هم صحبت بکنیم. اینجا حالا زیاد چیز خاصی نداره. کی فکت about توکنومیکس. همستر ایردراپ بزرگترین ایردراپ تاریخ کریپتو با والیوم 60% از پلیرها خواهد بود. دقیقاً هم درسته که از بزرگترین والیوم میشه گفتی که آره بزرگترین والیوم هست که توی فاز کریپتو داشتیم. الان یادم نمیاد ناتکوین چقدر بوده. بقیه ریزرو میشه توی مارکت لیکویدیتی و اکوسیستم پارتنرشیپ و این چیزهایی که خب باید باشه برای همستر که یهو نابود نشه بازارش. حالا ریواردین اسکواد و آدر آیتمزش میشه مثلا چی؟ اون بقیه که 40% نگه میداره توی گیم، شما گیم رو ادامه بدید و دوباره از همون 40% یه میزانش رو تغذیه کنه به بقیه پلیرهایی که توی همستر کامبت موندن. این خیلی مهمه دوستان. اصولا راجع به این مبحث زیاد صحبت شنیدیم، زیاد حرف زده شده، چه از در واقع افراد مختلف، یعنی هر فرد شاید بگم راجع به این موضوع صحبت کرده که همستر قرار نیست به همه پول بده. من خودم هم اینو گفتم که قرار نیست همه پولدار شن، همه سرمایه دارشن. این اتفاق نمیفته. ولی 60% که اینجا اعلام کرده، یعنی بالای 50%، یعنی بالای نصف پلیرها، میشه چقدر؟ اگر 300 میلیون رو فاکتور یعنی 300 میلیون رو اصل بگیریم میشه 180 میلیون نفر. 180 میلیون نفر قراره توکن دریافت کنن طبق این وایت پیپر. خیلی رقم بالاییه نه دوستان؟ 180 میلیون نفر. اگر که خدمتتون عارض شم میخوایم یک حساب سرانگشتی بکنیم، اگر هر کسی 180 ببینید 180 میلیون نفر، اگر شما به طور میانگین $2 هم بخواید، اصلا نه بگیم $10 خوبه، ضرب در 10 میشه 1.8 میلیارد دلار. چجوریه داستانش؟ خب من میگیم هر کسی $10 دیگه، که این نیست البته. یعنی یه سری ها ممکنه مثلا 1 سنت دریافت بکنن، یه سری ممکن $100 دریافت بکنن. میدونم این رو من، یعنی من میانگینم تازه نگرفتم، گفتم آقا هر کی مثلا $10 بخواد دریافت کنه. رقم بالاست، برای همینم هست که دیلی خورده، چون خودشون هم الان دارن پلنشون میچینن. حالا جلوتر هم گفته که دقیقاً چجوری میشه. یه نکته کلیدی داره اینجا، میگه یک سیزن 2 داره که میخواد لانچ بکنه و گیم دیولپمنت، توسعه بازی همچنان ادامه خواهد داشت واسه پلیرها و اینی که آپدیت داشته باشه و پلیرها بتونن درگیر اتفاقات جدید خود همستر شن. پلیرهای بیشتر یعنی خب قاعدتاً اون اتفاقی که دنبالش هستن و ایردراپ بزرگتر خواهد شد برای هر پلیر. همسترز آر پاور، همسترها قدرتمندن و one for all and all for one، یکی برای همه، همه برای یکی دیگه.
چیزیه که خودشون گفتن اینجا و به خدمتتون عرض شم. اینم از این در انتها هم گفتی که آقا این وایت پیپر پابلیش شده تا کامیونیتی رو مطلع بکنه. چیزی تو این وایت پیپر برای پیشنهاد برای فروش نیست یا برای خرید هیچ توکن دیگه. تو این وایت پیپر گارانتی یا قول و وعده‌ای که چه جوری بیزینس همستر قراره دیولپ بشه یا توکنشون قراره دیولپ بشه و ارزش توکنشون چقدر گفته نشده و در نهایت هم اینه که پلن‌های فعلیشون رو اعلام کردن، چیزایی که قراره تغییر بدن و تقریبا میتونیم حدس بزنیم که حدس رو میتونیم بزنیم دیگه. آره حدس میتونیم بزنیم که چه تاریخ‌هایی میتونیم ما همستر رو داشته باشیم به شکل توکن. ببینید این بالا گفته ما میخوایم 1 میلیارد پلیر از وب 2 بیاریم به وب 3. الان 300 میلیونه، 700 میلیون دیگه باید بیان. این 300 میلیون تو چه تاریخی اومدن؟ الان فکر کنم 2 ماه شده، کمتر از 2 ماه شده. ما اگه بگیم 2 ماه، تو 2 ماه 300 میلیون آدم اومده. خب یعنی ماهی 150 میلیون. اگر که 700 میلیون دیگه بیان، این چیزی که خود همستر میگه و نیاز داره که این اتفاق بیفته، میشه تقریبا مثلا 5 ماه یا 4 ماه و خورده ای، اینجوری که من تصور میکنم که باز یه ذره سخت‌تر هم هست، چون تقریبا یه حالت اشباهی پیدا کرده همستر کامبت. اینکه چجوری میتونه اکوسیستمش رو بیاد هی دیولپ بکنه. البته میتونه، باید یه سری روش‌های خاص به کار ببره. یکی از روش‌های خاص همین بازیه بود که البته جالب لانچش نکردن و کامیونیتی زیاد خوشش نیومد اصلا از این موضوع. شما نظرتون رو بنویسید، به نظرتون چه جوری بود؟ خوشایند بود؟ و هایلایت این وایت پیپر به نظرتون چی بود؟ به نظر من اون 60% توکنمیکسش بود که قراره به 60% کل پلیرها توکن بده که رقم خیلی بالاییه. ما میدونیم پیکسل تپ به 10% فقط توکن داد و همه رو شاکی کرد. اینجا میتونیم بگیم که اتفاق خوشایندی شاید بیفته اگر توکنش عرضه بشه و به وعده خودش عمل بکنه، همون 60% رو بیاد توکنومیکشون رو، در واقع توکناشون عرضه بکنه. بریم سراغ قرعه کشی و بعدش هم پایان بندی میکنیم. فچ میکنیم، کانتینیو میزنیم و پیک وینر خانم رازیه ق. همین عدد دوست دارم بازی ساعتری رو بیاره و خیلی سخت نباشه. بله مرسی که شرکت کردین. توی اینستاگرام مشخصاتتون رو بفرستید و کامنتتون میتونید ادیتش کنید یا دیلیتش بکنید. امیدوارم که لذت برده باشین، استفاده کرده باشین. خوشتون اومده لایک یادتون نره، سابسکرایب بکنید، زنگوله‌شو بزنید که هر موقع ویدیو آپلود شد با خبرتون بکنه. من توی اینستاگرام هم میتونید دنبال بکنید، لینکش توی دیسکریپشن هست. سوالی داشتید اونجا در خدمتتون هستیم، هم من هم ادمینا. میبینمتون دوباره تا دیدار دیگر. فعلا امیر میره.